هم به عزیزانی که بعداً فایل شنیداری رو میشنون و در کنار ما هستن، نه الان حضوری که بعداً. نکته‌ای که من میخواستم عرض بکنم فقط به خاطر اینکه زودتر به سر درس گفتار بریم، جلسه‌ای هست که هفته آینده ما داریم، جلسه 5 از دانشگاه ایرانی است با حضور جناب آقای دکتر محمود فتوحی که فکر کنم به بررسی دانشگاه ادبیات دانشگاه فردوسی مشهد میپردازن اگر اشتباه نکنم موضوع گفتگوشون رو، و نشست 5 از سلسله نشست‌های دانشگاه در ایران یا دانشگاه ایرانی است. جلسه درس گفتار حسین جان امروز 3مین جلسهش رو داره طی میکنه و ما یک جلسه دیگه بیشتر نداریم که 2 هفته آینده است. حالا اگر به موقع و مسئله‌ای نباشه 15 روز آینده همین موقع نشست 4 رو داریم و ما بقیه درس گفتار رو هم که دوستان در جریانن من تکرار نمی کنم که اطاله کلام نشه. ممنون که همراه ما هستید. علامت دست هم باز هست و اگر مایل بودید وارد گفتگو بشید هر زمان خواستید به گرد میز گفتگو تشریف بیارید، بسیار ما رو خوشحال میکنین و همینطور در بخش دیوار نویسی به نقد گفتگوها یا نقطه نظراتتون بپردازید. امروز 16 ماه جون 2024 برابر هست با 27 خرداد 1403 ساعت 2 به وقت شرق امریکای شمالی و 9:09 شب به وقت ایران عزیز ماست و این نشست 3 از درس گفتار افسردگی آنلاین از سلسله درس گفتارهایی که آقای حسین کاجی عزیز در زیر مجموعه روانشناسی تکنولوژی ارائه می‌کنند. حسین جان ما مشتاقیم بشنویم و شنوای شما هستیم مطالبی رو برای امروز ماده کردیم. محمد رضا جان که هستیم. جلسه امروز 8 تا بخش داره که همش هم با هم مرتبطن. در ابتدا مختصری در مورد اون چیزی که در جلسه دوم اشاره شده میگم، سپس روی مفهوم مهمی دست میذارم به نام عزت نفس یا سلف استیم که به نظر من نسبت خیلی خیلی مستقیمی با شاخص‌های افسردگی داره و حالا رویه‌های آنلاینش هم رو بررسی میکنم. نشان میدم که با تقریرهای از عزت نفس، از مفهوم عزت نفس، شبکه‌های اجتماعی میتونن نقش مهمی در کاهش این شاخص بر عهده داشته باشن. البته این کار رو با تقسیم مفهوم عزت نفس به چند تا مفهوم دیگه انجام میدم که بهش اشاره میکنم. در گام بعد روی مفهوم زندگی معنادار درس میذارم که این هم یکی از شاخصهای مهم از عزت نفسه و نشون میدم این رویه و کنش در شبکه‌های اجتماعی چه رنگ و بویی پیدا میکنن. در گام 4 به این موضوع میپردازم که شبکه‌های اجتماعی چگونه میتونن یک پارچگی فردی و شخصیتی ما رو تحت شعاع قرار بدن یا پرسونالیتی اینتگریتی ما رو تحت شعاع قرار بدن. این یک پارچگی هم یکی از شاخصهای عزت نفسه که حالا برندن تو کتاب معروفش بهش اشاره میکنه، به این کتاب برندن هم برخواهم گشت. در گام بعدم از نسبت شبکه‌های اجتماعی و مفهوم امبادیمنت تجسس صحبت میکنم و نشون میدم چگونه روابط معنادار ما با دیگران در شبکه‌های اجتماعی به جهت فقدان این تجسس یا امبادیمنت میتونه در خطر قرار بگیره و خب طبیعتا نسبت‌های با افسردگی داره. در انتها هم از امکانات شبکه‌های اجتماعی برای کاستن از کنش مؤثر در جهان صحبت میکنم که اینم به نظر من میتونه سلامت روان ما رو خدشه‌دار بکنه و بر اضطراب و افسردگی ما بیفزایه. به تعبیر دیگه شبکه‌های اجتماعی شکاف معناداری میان نظر و عمل ایجاد میکنن، یا به تعبیر دیگه این شکاف اصلا بر میدارن که معتقدم که اینم در واقع با افسردگی در ارتباطه. در گام آخرم سعی میکنم یه خلاصه از آنچه که امروز اشاره کردم رو برجسته بکنم. این در واقع یک دورنمایی از آنچه که میخوام ارائه بکنم. اما 2 هفته پیش چی گفتم؟ 2 هفته پیش روی 5 تا مفهوم دست گذاشتم که اولیش مفهوم تنهایی بود. چندین نوع از تنهایی رو برجسته کردم و از این سخن گفتم که شبکه‌های اجتماعی دوران رو نزدیک و نزدیکان رو دور می‌کنند. این شبکه‌ها با توجه به ساختار ویژه‌ای که دارن
و ناآشنایی ما با این ساختارها بر حس انزوای ما می‌افزایند. ما در این شبکه‌ها با بخشی از حضورمون که بدون تجسد کار داریم و به تعبیری انزوا رو بیش از پیش تجربه میکنیم. در موردش زیاد صحبت کردیم 2 هفته پیش. در این جلسه هم وقتی از تجسد صحبت میکنم به این موضوع خواهم پرداخت. بنابراین مفهومی رو برجسته کردم به نام تنهایی آنلاین که به نظر من پهلو میزنه با افسردگی ما. من امیدوارم در دستگفتار دوره بعد روی این مفهوم، یعنی مفهوم تنهایی آنلاین، بیشتر تاکید کنم. نکته دومی که اشاره کردم اینه که یکی از مهمترین محتواهایی که در شبکه‌های اجتماعی برجسته میشن انواع و اقسام اخباری هم که بسیاری از اونها هم البته منفی هم گفتن که بیخبری خوشخبریه، نو نیوز گود نیوز. و شبکه‌های اجتماعی یکی از کارهایی که میکنن اینه که ما رو با انواع و اقسام اخبار به طور مرتب بمباران میکنن. میتونم بگم که ظرفیت وجودی ما انسان‌ها، ظرفیت تاریخی یا فرگشتی ما انسان‌ها توان هضم این اندازه اخبار رو ندارن و در واقع ایموشنال سوینگز یا در واقع رفت و برگشت‌های احساسی که ما با حضور در شبکه‌های اجتماعی تجربه می‌کنیم به نظر من مناسب این وضعیت تاریخیمون و آنچه که پیش از اون، یعنی مثلا 2010 2015 2012 ببخشید، زمانی است که دیگه شبکه‌های اجتماعی به شکل معناداری برجسته هستن ندارن. من هفته پیش پادکست هوبرمن رو گوش کردم و گفتگوی خیلی خیلی خوبی داره با جاناتان های در مورد همین موضوع و در مورد کتابی که جاناتان های جدیداً نوشته Anxious Generation، یعنی نسل مضطرب، که به نظر من کاملا پهلو میزنه با اون چیزایی که ما هفته پیش در این مورد برجسته کردیم. من امیدوارم در جلسه آخر 4 وقتی که میخوام راه حل‌های ارائه بدم که ما چجوری میتونیم افسردگی آنلاین رو در واقع چه کار بکنیم، مدیریت بکنیم، سعی کنم که به اندیشه‌های جاناتان هایت هم بگردم. سومین نکته‌ای که میخوام در واقع بهش اشاره کنم اینه که در واقع ما گونه‌ای از اعتیاد رو در شبکه‌های اجتماعی شاهد هستیم که به معنا با انواع و اقسام اعتیادهای دیگه در ارتباطه، اما حالت خیلی خیلی منحصر به فرد اعتیاد محسوب میشه. ما میدونیم که هر بار در واقع که ما بر اساس سیستم ریواردینگ و دوپامین خودمون وارد رابطه در واقع موقعیت اعتیاد آور میشیم، ناگزیریم که در واقع در دفعات بعد کاری بکنیم که دریافت دوپامین بیشتر بشه و به نظر من موقعیت فریدی که شبکه‌های اجتماعی دارن از این بابت که با انواع و اقسام اعتیادهای دیگه فرق دارن، چون بالاخره شبکه‌های اجتماعی اعتیاد به مواد مخدر، گمبلینگ، سکس، اینا همه در یک جهان آفلاین رخ میدن و محدودیت‌های ذاتی داریم ما مثلا برای دسترسی به خمار یا انواع اقسام مواد مخدر یا الکل اینها، ولی چون در اینجا در واقع محدودیتی هم وجود نداره، به نظر من نوع فریدی از ویژه‌ای و منحصر به فردی از اعتیاد رو شاهد هستیم که با اعتیاد به مواد مخدر، الکل، سکس، قمار و حتی اعتیاد به فکر کردن فرق میکنه. فکر کنم نزدیکترین چیزی که ما میتونیم بهش بگیم در واقع این اعتیاد به شبکه‌های اجتماعی اعتیاد به فکر کردن هست، یا همون چیزی که ما بهش میگیم obsessive thoughts به تعبیر، و اینم رو در موردش خیلی صحبت کردیم. نکته 4 اینه که صحبتی از این کردم که آیا حضور در شبکه‌های اجتماعی از جنس فلو یا غرقگی، حضور در زمان حال ما که ساعت‌ها رو صرف حضور در این شبکه‌ها می‌کنیم بدون اینکه گذر زمان رو بفهمیم، آیا این نوعی خاصی از تجربه حضور غرقگی نیست؟ من استدلال‌های زیادی کردم و به پژوهش‌های زیادی رجوع کردم تا نشون بدم که در واقع اینجوری نیست و در واقع ما نوعی از حضور، یعنی زندگی در زمان حال رو با حضور در شبکه‌های اجتماعی تجربه نمی‌کنیم. نکته 5 که اشاره کردم این بود که در شبکه‌های اجتماعی ما شاهد شکل منحصر به فرد از مقایسه کردن در نظر و مسابقه دادن در عملی که به نظر من این در طول تاریخ بی سابقه
هست رو نداریم. میتونم بگم نفرت از کار، خانواده، شخصیت خود، بدن خود و فکر خود میتونه در واقع نتایج این مقایسه ها و مسابقه ها باشه که همونجور که گفتم در 2 هفته پیش پهلو میزنه به افسردگی. اینها 5 تا شاخصی بودن که من در واقع 2 هفته پیش برجسته کردم. در این جلسه هم میخوام 5 تا شاخص دیگه برجسته بکنم که فکر میکنم اینها هم با بحث افسردگی آنلاین ارتباط خیلی خیلی نزدیکی دارن. نکته که میخوام روش دست بذارم مفهوم عزت نفس یا سلف استیمه که به خصوص از نیمه دوم سده 20 به بعد موضوع بسیار جذاب و پربسامت بوده در ادبیات مربوط به روانشناسی، به خصوص روانشناسی عام. اینقدر در این مورد کتاب نوشته شده و اینقدر حرفای بی ربط و بی معنی هم در این زمینه زده شده که بسیار از پژوهشگران جدی فرهنگ و فلسفه و روانشناسی حتی همکنون جرئت نمی‌کنن که در این باب حرفی بزنن. یادم میاد میخوندم مطلبی از جردن پیترسون میگفت که من در این مورد حرف نمیزنم چون واقعا این مفهوم تلف شده در مقابل این همه حرفای در واقع سطحی که در این باب زده شده. تاکید مثلا بر این که ما انسان ها هر کاری رو میتونیم انجام بدیم، تمرکز بر انواع و اقسام رویا بافی در مورد آینده و قدرت بشر، نادیده گرفتن محدودیت‌های ذاتی و عرضی بشر و گره زدن این مفهوم با امور ماورایی که مثلا شما نمونهش رو در همون کتاب راز یا فیلم راز میبینید. به نظر من برخی از نتایج نامطلوب توجه به مفهوم عزت نفس به خصوص در نیمه دوم سده 20 و به ویژه در امریکای شمالی بوده. در این بستره که میتونم بگم که سخن گفتن از عزت نفس سخته، به خاطر که ما یک افسانه عزت نفس داریم، ولی تصور میکنم میتونیم در این باب سخن بگیم. یکی از کارهای جدی که در این زمینه شده که در واقع البته بهش اشاره خواهم کرد، ولی نکته مهم اینه که ما وقتی که رجوع میکنیم به کتاب مهم DSM-5 که کتاب مرجع روانشناسی و روان درمانگری و روانکاویه، یکی از شاخصهایی که به انسان افسرده نسبت میده احساس بی‌ارزشیه. انسان افسرده عموماً حرمت و احترامی برای خودش قائل نیست، خودش رو هیچ میپنداره و حضور و غیابش رو تغییری در هستی به حساب نمیاره. اینها عیناً در واقع نقطه مقابل و مخالف عزت نفس هست. یعنی یکی از مهمترین معانی عزت نفس اینه که انسان به ارزشمندی خودش و البته دیگه انسان ها که به نظر من این دو در ارتباط نزدیک با هم قرار دارن و هر یک دیگری رو تقویت میکنه یا تضعیف میکنه باور داشته باشه. پس میتونیم به صورت منظم و جدی به این مفهوم بیاندیشیم. یکی از کارهای خیلی خیلی مهم و خوبی که تو این زمینه صورت گرفته کاری هست که ناتانیل براندن کرده. در سال 1994 کتابی نوشت با عنوان 6 ستون عزت نفس 6 Pillars of Self-Esteem و در این اثر 6 شاخص رو برای عزت نفس برجسته کرد که اینها عبارتن از زیستن آگاهانه اول، دوم کنش پذیرش خودمون اونچنان که هستیم، سوم کنش مسئولیت پذیری فردی، چهارم کنش ابراز خود ابرازی و پنجم کنش زندگی معنادار و عاقبت کنش یکپارچگی فردی. به نظرم براندن در این اثر در بسیاری از مواقع خلط و خبطی میان عزت نفس و اعتماد به نفس، یعنی بین سلف استیم و سلف کانفیدنس صورت داده. عزت نفس به عنوان مفهومی که پهلو میزنه با این پرسش که ما کیستیم و اعتماد به نفس به عنوان مفهومی که به ما تصریح میکنه چه کارهایی رو میتونیم انجام بدیم و احیانا چه کارهایی رو نمیتونیم انجام بدیم. به معنای دیگه عزت نفس با کیستی ما و اعتماد به نفس با چیستی ما، عزت نفس با آنچه که هستیم و اعتماد به نفس با آنچه که داریم سر و کار داره. و همونجور که گفتم این نکته و این تمایز در کتاب براندن برجسته نیست، ولی با وجود این خلل بزرگ به نظرم براندن تونسته به خوبی برخی از مهمترین
مهمترین شاخصهای عزت نفس رو برجسته کنه. میخوام نشون بدم شبکه‌های اجتماعی چه نسبتی با این 6 شاخص برقرار میکنند، اما تصور میکنم پیشتر در باب برخی از این شاخصها سخنانی گفتم. به طور مثال شبکه‌های اجتماعی با انواع سازوکارهای پذیرش خودمون پذیرش خودمون رو آنچنان که هستیم سخت‌تر از زمانی کردن که ما به شبکه‌های اجتماعی دسترسی نداشتیم. پیش از این هم پذیرش خودمون آنچنان که هستیم برای ما سخت بوده. علت زیادی از جمله به نظر من جان سالم به در بردن از انواع و اقسام تهدیدها ایجاب می‌کردند که ما بیشتر و بهتر از آنچه که داریم بخوایم. با این همه در جلسه قبل نشون دادم چگونه شبکه‌های اجتماعی این خصیصه رو تشدید می‌کنند و البته بر این کار بر احساسات منفی ما می‌افزایند که اینها همه میتونن به افسردگی ختم بشن. همچنین اگه ما به این اندازه در پذیرش خودمون با مشکل روبرو هستیم، نمیتونیم در بیان احساسات و عواطف و نیازها و افکار و اعمال خودمون هم موفق عمل کنیم. به این جهت این موارد رو تکرار نمی کنم و بر دیگه مواردی از عزت نفس تاکید می کنم که به نظر من تازه‌اند و نسبتی هم با شبکه‌های اجتماعی دارن. اول مفهوم که میخوام برجسته کنم مفهوم زندگی معنادار هست و نسبتش با شبکه‌های اجتماعی. در باب مفاهیمی چون معنای زندگی و زندگی معنادار سخن بسیار گفته شده و من نمیخوام همه اونها رو در اینجا تکرار کنم. تنها میخوام به رویه و تخریجی از معناداری توجه کنم که در شاخصهای افسردگی برجسته هستند. هنگامی که از افسردگی صحبت میکنیم یکی از علائم اون رو بی‌معنایی در نظر میگیریم. این بدان معناست که زندگی برای فرد افسرده پر از ابهامه. اشیا و اعمال برای وی معنا و مفهومی ندارن و در شبکه‌ای که هیچ پیوند ارگانیکی میان اجزای اون برقرار نیست گرفتار اومده به تعبیری فرد افسرده. به نظر من یکی از مهمترین کارکردهای شبکه‌های اجتماعی میتونه همین افزایش ابهام‌ها و ایهام‌هایی باشه که ما در قبال کل زندگیمون و یا اجزای اون شاهدش هستیم. برای یک زندگی خوب و خوش و پرمعنا ما به هیچ عنوان به این همه اطلاعات نیاز نداریم و به نظر من این عین ابهام و ایهام بیشتر و جدی‌تره. به معنای دیگه ابهام میان 2 یا 3 گزینه البته میتونه به یک عمل آگاهانه انتخاب ختم بشه، اما گزینش میان 1000 یا گزینش بین 2000 گزینه به نظر من این انتخاب نیست و این عین ابهام و ایهامه. این نکته است که در جلسه پیشم بهش اشاره کردم. به نظر من مهمترین مشکل یک فرد افسرده این نیست که در زندگی دچار انواع و اقسام چالش هاست. چالش ها همه جا حضور دارن و بخشی از زندگی هن. به نظر من مشکل اصلی فرد افسرده اینه که در پس پشت این چالش ها معنایی نمیابه. به معنای دیگه این چالش ها برای وی عین ابهام و ایهامن. همانطور که ذکرش رفت شبکه‌های اجتماعی به انهای گوناگون به این ابهام می‌افزایند. در ابتدا با افزایش بی‌رویه گزینه‌هایی که در فراروی ما قرار میدن. دوم از طریق فروکاستن زندگی به کاربری که کاری جز هرزگردی فکری و حضور بی‌امان در انواع و اقسام اپلیکیشن ها و شبکه ها نداره. سوم از طریق کاهش زیستن در زمان حال، از طریق ایجاد یک رشته بی انتها از وسایل و اهداف بیش از آنچه در زندگی آفلاین حضور نمود داره. همچنین شبکه‌های اجتماعی به شکل معناداری فعالیت‌های فیزیکی کاربران رو کاهش میدن که به نظر من این یکی از ارکان سلامت روانه. همچنین پژوهش‌های زیادی از تاثیر شبکه‌های اجتماعی بر اختلال‌های خواب وجود دارن که این یکی هم به نظر من نه تنها از نشانه‌های افسردگی که از علل اون هم هست. به این بیافزاییم که معناداری در زندگی نیازمند فاصله معناداری میان عمل و کنش، میان آنچه که ما انجام میدیم و زمانی که منتظریم تا نتیجهش رو ببینیم هستیم.
که این فاصله عمل و نظر، انجام کاری و فکر کردن به کاری، انجام اون و دریافتن نتیجهش در شبکه‌های اجتماعی به شکل باور نکردنی از بین میره. فاصله وجود داره ولی آنچنان نیست که ما در زندگی آفلاین تجربه میکنیم و به نظر من اینم از شاخصهای افسردگی در موردش بیشتر صحبت میکنم در بند بعد. در جلسه پیشین هنگام سخن گفتن از نسبت دوپامین و شبکه‌های اجتماعی این موضوع رو البته به بحث گذاشتم. همچنین به این نکات این امرم رو بیافزاییم که در شبکه‌های اجتماعی دیگری هم همچون خود ما به فرد و به یک کاربر شبکه‌های اجتماعی فروکاسته میشه و دیگری همونجوری که میدونیم یکی از مهمترین عوامل معنازا در زندگی آدمی است. خواه این دیگری شریک عاطفی ما باشه، خواه فردی باشه که ما هدف مشترکی رو باش پی میگیریم، خواه فردی باشه که ما خود رو موظف میدونیم به وی یاری بکنیم و خواه فردی باشه که به عنوان دوست ازش یاد میکنیم. به نظر من در همه این موارد در واقع دیگری به یک کاربر شبکه اجتماعی فروکاسته میشه و به نظر من این هم از معناداری زندگی بیکاره. به این فهرست البته میتونیم موارد دیگه‌ای هم رو اضافه بکنیم، اما به نظر من همین مختصر میتونه نشان بده که شبکه اجتماعی تا چند اندازه قابلیت رو دارن که معناداری زندگی رو به چالش بکشن، که این یکی از مهمترین علائم افسردگی که همانا احساس بی‌معنایی در زندگی پهلو میزنه. به معنای دیگه نه تنها شبکه‌های اجتماعی عرصه حضور لشکر تنهایانه آنچنان که بیشتر ذکرش رفت، بر ابهام ذاتی و عرضی ما از خودمون و دیگران و جهانی که در این زندگی میکنیم نیز میافزایه. قائل این باشیم که معناها در جهان حضور دارن و یا ما اونها رو کشف میکنیم، با وجود این نمیتونیم این نکته رو نادیده بگیریم که شبکه‌های اجتماعی چالشی برای معنای زندگی هستن. باز این نکته رو تکرار بکنم که نسبت میان شبکه‌های اجتماعی و معناداری بسی گسترده‌تر و پیچیده‌تر از تصویری که من در اینجا ارائه کردم. در اینجا صرفاً با برجسته کردن احساس بی‌معنایی که یکی از علائم مهم افسردگی در صدد بر اومدم نسبت این احساس رو با شبکه‌های اجتماعی به بحث بذارم. نکته دیگه‌ای که این محور پنجمه که میخوام بهش اشاره بکنم، شبکه‌های اجتماعی و یکپارچگی فردی هست. گفتم که برندن یکی از شاخصهای عزت نفس رو یکپارچگی فردی، پرسونال اینتگریتی میدونه. اون معمولا 3 شاخص رو در اینجا برجسته میکنه در مورد پرسونال اینتگریتی که یکیش زندگی بر اساس فهم و ارزش‌ها و اهداف شخصیه. بر طبق این دیدگاه من باید بر طبق فهم خودم از زندگی کنم و نه بر اساس فهم و درک دیگران از هستی و جهان و زندگی. دیگر اینکه اعمال و رفتار ما با اندیشه ها و عواطف و نیازها و گفتار ما باید در همبستگی و همراهی باشن. یعنی ما چیزی نگیم در حالی که اندیشمون یا رفتارمون یا احساسمون امر دیگه ایه. سوم اینکه روابطمون رو با دیگران بر اساس احترام و اعتماد و اصول اخلاقی مشخصی بنا کنیم. این 3 تا شاخصی هست که برندن برای یکپارچگی فردی برمی‌شماره. این موارد در یک شخص افسرده عموماً هویدا و پیدا نیست. اولا بر اساس بسیاری از پژوهش‌ها فرد افسرده با کثیری از خطاهای شناختی روبروست. عموما نگاه 0 و 100 به قضایا داره و تعمیم‌های نابجا صورت میده. تفکرهای آرزو اندیشانه داره و به خودش و دیگران القاب و عناوین رو بار میکنه. بایدهای غیر معقول و غیر موجه داره و تصویری درست از نقاط ضعف و قوت خودش نداره و غالباً وجوه منفی زندگی خودش و دیگران رو و جهان رو برجسته میکنه. بنابراین فهم و ارزش مشخصی رو نمیتونیم به فردی که از افسردگی حاد رنج میبره نسبت بدیم. ثانیاً شکافی معنادار میان وجوه مختلف زندگی فرد افسرده، یعنی میان عواطف و اندیشه ها و نیازها و گفتار و رفتارش مشاهده میشه و نسبت میان اینها با مشکل روبروست. همچنین فرد افسرده در ارتباط با دیگران دچار مشکل است.
با توجه به آنچه که تاکنون در مورد شبکه‌های اجتماعی گفتم، تصور میکنم کار دشوار ندارم که بگم شبکه‌های اجتماعی میتونن به شکل معناداری یک پارچگی فردی رو بگیرن. به نظرم تک تک گزاره هایی که من در این باب بیان کردم و میکنم جای تردید و شک دارن، به خصوص اون که من سعی نکردم و نتونستم تک تک این گزاره ها رو به صورت ریز و تخصصی به بررسی بنشینم. با وجود این، از مدعیات من هنگامی که در صدد برآمدم به افسردگی آنلاین بپردازم، یکی اینه که شبکه‌های اجتماعی میتونن خلل‌های جدی در فهم ما از جهان به وجود بیارن. به تعبیر دیگه این استعداد رو دارن که ما رو بیش از فضای آفلاین به پیروان نام‌ها و انگ‌ها و لیبل‌ها و عنوان‌ها تبدیل کنن و ارزش‌های ما رو تحت تاثیر قرار بدن. پژوهش‌های زیادی نشون میدن چگونه در فرهنگ‌ها و جوامع مختلف ارزش‌های ما به جد در یک دهه اخیر از سال 2012 که شبکه‌های اجتماعی نمود بیشتری داشتن تغییر کردن و یکی از مهمترین دلایل این تغییرات البته حضور در شبکه‌های اجتماعی. من به برخی از این منابع در این لینک در واقع گروه تلگرامی که گذاشتم ارجاع میدم و اونجا به اشتراک میذارم. در درس گفتار شبکه‌های اجتماعی اخلاق هم نشون دادم تا چه اندازه در واقع ما میتونیم رفتارهای متفاوتی در فضاهای آنلاین و فضاهای آفلاین داشته باشیم، به خاطر اینکه هویت شخصی در فضای آنلاین به صورت دیگه تعریف میشه و به خاطر اینکه ما فهم متفاوتی از هویت در فضای آنلاین و فضای آنلاین داریم و به نظر من این دوگانگی خودش میتونه بر شکاف میان اعمال ما، گفتار ما، نیازهای ما، اندیشه های ما و عواطف ما بیافزایه، به جهت اون که هویت فردی همونجوری گفتم در این گستره ها با هم متفاوت است. ثالثاً شکافی بیش از فضای آفلاین بین عمل و گفتار و نیاز و اندیشه و عاطفه ما به وجود میاد و ثالثاً به جد روابط معنادار ما با دیگران که باید مبتنی بر اعتماد و صداقت و همدلی باشه در این فضا به چالش کشیده میشه و به نظر من اینها عیناً دامن زدن به افسردگیه و یا به وجود آورنده اونهاست. به نظرم در خطر قرار گرفتن یک پارچگی فردی و شخصیتی در شبکه‌های اجتماعی محدود و مقید به افسردگی آنلاین نیست. در بحث اضطراب آنلاین هم نشان دادم اضطراب آنلاین هم میتونه نتیجه این اتفاق مهم در شبکه‌های اجتماعی باشه. باز تکرار بکنم نمیتونم و نمیتونیم از کمکی که شبکه‌های اجتماعی به سلامت روانم کردن به راحتی گذر کنیم. من در جلسه اول به برخی از اینها اشاره کردم، ولی به خاطر اینکه بحث ما در مورد افسردگی آنلاین هست طبیعتاً رویهای منفیش در اینجا برجسته تر میشه. نکته ششمی که میخوام اشاره بکنم نسبت شبکه‌های اجتماعی تجسد و افسردگیه. شبکه‌های اجتماعی دنیا و جهانی رو به ما معرفی میکنن که در اون ایمبادیمنت جایگاهی منحصر به فرد و ویژه رو از آن خودش نمیکنه. یادم میاد در درس گفتار مربوط به تکنولوژی و زیست جهان هنگامی که دیدگاه‌های دونایدی رو در مورد تکنولوژی و نسبت‌های تکنولوژیک به بحث گذاشتم به اولین رابطه‌ای که میان تکنولوژی و انسان هست اشاره کردم و اون رابطه‌ای بود که ما بهش میگیم رابطه تجسد embodiment relationship. بر طبق روایت دونایدی از این رابطه تکنولوژی‌های مختلف از جمله شبکه‌های اجتماعی میتونن در حکم گسترش دهنده جسم انسان و اجزای جسم انسان وارد عمل بشن. به طور مثال مراپونتی هنگامی که یک اثار ما در دست میگیریم این در حکم گسترش دهنده دست ماست و یا یک عینک رو از یک عینک استفاده میکنیم این در حکم ادامه چشم محسوب میشه، یعنی گسترش دهنده قوای جسمی ماست و در واقع به نظر من برخی از اجزای شبکه‌های اجتماعی هم میتونن در حکم گسترش دهنده بدن انسان وارد عمل بشن. مجسم کنید که ما مثلا از طریق یک شبکه اجتماعی چون اینستاگرام در حال صحبت با دوستی یا در حال انجام یک مصاحبه هستیم. در اینجا
این اپلیکیشن به همراه اجزای دیگر رایانه کامپیوتر در حال گسترش و در حکم گسترش دهنده بدن من وارد عمل میشه. یعنی گویی جوری عمل میکنه گویی که من در حضور مثلا دوستم یا مخاطبم برقرارم و با اون در حال ارتباطم. از سوی دیگه در شبکه‌های اجتماعی هم همونجور که گفتم شاهد این گسترش رابطه تجسد هستیم، هرچند این معنا از تجسد در شبکه‌های اجتماعی میتونه وجود داشته باشه، در یک نقطه جایش تردیدی نیست و اون این هست که جسم در شبکه‌های اجتماعی حضور نداره و این نکته‌ای که پدیدارشناسی تکنیک به معنای عام و پدیدارشناسی شبکه‌های اجتماعی به صورت خاص بهش ما رو تذکار میده. رابطه من با شما که از طریق یکی از اپلیکیشن های شبکه اجتماعی یعنی کلاب ها صورت میگیره متفاوته با رابطه‌ای که مثلا من در یک کلاس درس میتونم داشته باشم و در اونجا در حال ارائه مطالبی هستم. در اینجا البته جسم حضور داره، اما جسمی که حضور داره در واقع رابطه جسم پدیدارشناسانه هست، یعنی رابطه‌ای که من سوژه دارم با شبکه اجتماعی برقرار میکنم، بنابراین جسم شما حضور نداره و از این بابت ما شاهد تفاوت مهم در شبکه‌های اجتماعی هستیم هنگامی که میخوایم با دیگران رابطه برقرار کنیم که من فکر کنم جای تردید نباشه که بر این نکته دست بزنیم که جسم حضور نداره. این نکته محور یکی از کتاب‌های تاثیرگذار در فلسفه تکنولوژی که در باب اینترنت نام داره و هیوبرت دریفوس فیلسوف معروف امریکایی اون رو در سال 1990 به رشته تحلیل درآورده. این کتاب در واقع نقدی به تفکر تکنولوژیک میتونیم به حسابش بیاریم و این تفکر رو به جهت غفلت از مهارت‌های انسانی به چالش میکشه. به طور مثال اهمیت تجسد جسم رو و رابطه فیس تو فیس و رو در رو به ما نشون میده که چه اندازه مهم است که مثلا دانشجو با در واقع استادش یا معلمش رابطه فیس تو فیس داشته باشه و این جسم اونجا غایبه و مهارت‌هایی که مربوط به مهارت‌های کلامی و غیر کلامی که گره می‌خوره با این جسم رو ما نمیتونیم اونجا ببینیم. او البته به مانند من به هیچ عنوان نمیخواد از در واقع آثار مثبت تکنولوژی های مختلف بگذره، اما به ما تذکار میده که به نتایج ناخواسته فقدان تجسد در رابطه تکنولوژیک به صورت عام و در شبکه‌های اجتماعی حالا که بعدش به وجود اومده آگاه باشیم. این تجسده که تنهایی رو زائل میکنه و معناداری زندگی رو تبیین میکنه و زیست جهانی رو معرفی میکنه که ما قرنها در اون زیستیم، هزاران سال درش زیستیم و اخیراً به جهت حضور شبکه‌های اجتماعی ناگزیر به ترکش شدیم. به تعبیر من ما به این شبکه‌های اجتماعی تبعید شده ایم. در میان انواع و اقسام افسردگی معمولاً یکی از انواع افسردگی که ما برجسته می‌کنیم افسردگی ناشی از تبعید و مهاجرته. همه کسانی که مهاجرتی رو صورت دادن میتونن گواهی بدن که دوره پس از مهاجرت این افسردگی که با کثیر از علائم افسردگی عجینه کم و بیش در بین تبعیدیان و مهاجران رخ می نمایونه. افسردگی ناشی از فقدان تجسدم رو به نظر من میتونیم این گونه تفسیر بکنیم. ما زیست جهانی رو ترک کردیم که قرنها و هزاران سال درش زندگی میکنیم و این زیست جهان جدید برای ما کاملا ناشناست و به ما احساس غربت میده. نمیدونم نسبت ما با شبکه‌های اجتماعی در دهه‌های آتی چه خواهد بود، اما میدونم که بخشی مهمی از افسردگی آنلاین به این غربت در زیست جهان آنلاین مربوطه. همونطور که در جلسه اول گفتم این درس گفتار هم دعوتیه به اندیشیدن جدی‌تر به لوازم و البته مبانی این نوع افسردگی. نکته دیگه‌ای که میخوام اشاره بکنم و نکته آخرم هست و اونم شبکه‌های اجتماعی و تقابل نظر و عمل هست. معمولا وقتی که ما از مفاهیمی مثل دانش، فهم، آگاهی و معرفت صحبت میکنیم میتونیم به بسیاری از کنش‌ها و افکار متفاوت ارجاع بدیم.
آنچه که از این نظر در شبکه‌های اجتماعی رخ میده، البته میتونه فهم ما رو از دانش و آگاهی متفاوت بکنه. یعنی شبکه‌های اجتماعی میتونن به ما معارف و آگاهی‌های متفاوتی رو ارزانی بکنن. با این همه به نظر من غیر موجه نیست اگه بگیم که بسیاری از معارف و آگاهی‌هایی که ما از طریق شبکه‌های اجتماعی به دست میاریم چندین خصیصه رو دارن. اولا که بسیاری از اونها بیش از نیازهای ما هستن برای زیستن. یعنی آگاهی که ما برای زیستن نیاز داریم به نظر من در شبکه‌های اجتماعی بیش از حد مشاهده میشه، تو ماچه. اگه ما از شرایط سیاسی یا اقتصادی جهان کسب خبر میکنیم، یا اگه در مورد سلامت روان جستجو میکنیم، یا در مورد پرسش خاص تأمل میکنیم، به بسیاری از اطلاعاتی که از طریق شبکه‌های اجتماعی کسب میکنیم واقعا نیاز نداریم. نه به اون جهت که اونها مهم نباشن، بلکه اونها مطالبی هستن که بدون اونها هم به نظر من ما میتونیم تصمیم‌ها و اهداف مهم زندگی رو بگیریم. به طور مثال برای اینکه ما به این پرسش پاسخ بدیم که باید در انتخابات ریاست جمهوری اخیر شرکت بکنیم یا نکنیم، تصور بکنید که ما به چند درصد از مطالبی که در توییتر در این زمینه وجود داره نیاز داریم. ثانیاً بسیاری از این مطالب نه تنها کمکی به اهداف ما مثلا برای تصمیم گیری نمی کنن، که به طرق مختلف در تحقق این اهداف هم اختلال ایجاد می کنن. به طور مثال میتونن پرسش ما رو که آیا باید در انتخابات شرکت بکنم یا نه به زندگی های فردی نامزدهای ریاست جمهوری بکشونن و از جهت ذهنی و فکری رهزن باشن. ثالثاً همونطور که در جلسه قبل نشون دادم، این اخبار و مطالب عموماً رویه‌های منفی یک موضوع رو نشون میدن و خطاهای شناختی متفاوت، چون خطای تایید و دیگه خطاهای شناختی رو با خودشون دارن. چهارمون که با ایجاد گزینه‌ها و شبه گزینه‌های مختلف عملاً ما رو از عمل کردن باز می‌دارن. یادم میاد که فیودور داستایوفسکی در رمان معروف فلسفی خودش، یعنی یادداشت‌های مرد زیرزمینی، در جایی از زبان قهرمان رمان که فردی است که ارتباط اندکی با افراد جامعه داره و به تعبیری نماد شهروند مدرن از منظر داستایوفسکی است، اشاره میکنه که اون قهرمان داستایوفسکی اشاره میکنه که نمیدونم چون زیاد فکر میکنم و حرف میزنم کاری انجام نمیدم، یا چون کاری انجام نمیدم زیاد فکر میکنم و حرف میزنم. سعدی هم این دوگانگی عمل و نظر رو به خوبی نشون میده اونجا که ابراز میکنه جز به خردمند مفرما عمل، گرچه عمل کار خردمند نیست. نمیخوام بگم این تقابل نظر و عمل ذاتیه، اما به نظرم مطالب و اخباری که در شبکه‌های اجتماعی موجودن میتونن ما رو به سمت گونه‌ای بی‌عملی سوق بدن. ما حقیقتاً دانش و اندیشه رو برای اون میخوایم که بهتر زندگی کنیم. ما زندگی نمی کنیم تا بهتر اندیشه بکنیم. معتقدم شبکه‌های اجتماعی در خیلی مواقع ما رو در بهترین حالت به اون امسو میدن که در واقع ما فقط اندیشه بکنیم. هرچند معتقدم در شرایط بسیاری شبکه‌های اجتماعی اصلا جلوی خوب اندیشیدن رو هم از ما میگیرن. اما این بی‌عملی چه ربطی به افسردگی داره؟ به نظر من نسبت مستقیمی میان این بی‌عملی و افسردگی وجود داره. در یک سطح افسردگی و اضطراب اموری نیستن جز این که انسان به جای اینکه کارهای معنادار رو انجام بده به نشخوارهای ذهنی در باب گذشته و آینده مشغول بشه. نشخوارهای فکری در باب گذشته افسردگیه و نشخوارهای فکری در باب آینده اضطراب. به نظرم گونه‌ای کنشگری سیاسی و فردی و اجتماعی و فرهنگی در شبکه‌های اجتماعی میتونن برجسته بشن که عین بی‌عملی و بنابراین سوق داده شدن به افسردگی و اضطراب. آنچه که گفتم رو خلاصه میکنم. اولی که 6 تا ستون عزت نفس رو برجسته کردم: زیستن آگاهانه، کنش پذیرش خود اونچنان که هستیم، کنش مسئولیت فردی، کنش ابراز خود، کنش زندگی معنادار و عاقبت کنش یکپارچگی فردی.
در جلسه پیشین نشان دادم که شبکه‌های اجتماعی چه نسبتی با برخی از این 6 شاخص برقرار میکنن. به طور مثال شبکه‌های اجتماعی با انواع سازوکارها پذیرش خودمون رو آنچنان که هستیم سخت‌تر میکنن. و نکته دومی که اشاره کردم این بود که به نظر من یکی از مهمترین کارکردهای شبکه‌های اجتماعی میتونه همین افزایش ابهام‌ها و ایهام‌هایی باشه که ما در قبال کل زندگیمون یا اجزای اون باش روبرو هستیم. گفتم برای یک زندگی خوب و خوش و پرمعنا ما به هیچ عنوان به این همه اطلاعات نیاز نداریم و این عین ابهام بیشتره. به معنای دیگه ابهام میان 3 گزینه یا 4 گزینه عمل آگاهانه است، اما گزینش میان 1000 یا 2000 گزینه دیگه گزینه نیست و این عین ابهامه. به نظر من مهمترین مشکل یک فرد افسرده همونجوری که گفتم این نیست که در زندگی دچار چالش و مشکل اصلی فرد افسرده اینه که در پس پشت این چالش ها معنایی نمیابه. به معنای دیگه این چالش ها برای او عین ابهام و ایهام هستن و گفتم که شبکه‌های اجتماعی به انواع مختلفی میتونن این ایهام و ابهام رو افزون بکنن. سومی که شبکه‌های اجتماعی میتونن به شکل معناداری یکپارچگی فردی رو بگیرن. شبکه‌های اجتماعی میتونن خلل‌های جدی در فهم ما از جهان به وجود بیارن. به تعبیر دیگه این استدلال رو دارن که ما رو بیش از در واقع بیش از آنچه که ما در فضای آفلاین مشاهده می‌کنیم ما رو اسیر نام‌ها و آهنگ‌ها سلبریتی‌ها کنن. رفتار ما در فضای آفلاین و آنلاین هم متفاوته، به جهت آنکه هویت‌های متفاوتی در این دو جهان برجسته میشن. نکته چهارمی که اشاره کردم این بود که در شبکه‌های اجتماعی تجسد جای مهمی رو از آن خودشون نمی‌کنن. ما البته باید از نتایج ناخواسته فقدان تجسد در رابطه آگاه باشیم و این تجسد که در واقع میتونه تنهایی رو در خیلی وقتا در زندگی ما زائل بکنه و معناداری رو به زندگی ما برگردونه و زیست جهان رو معرفی کنه که ما با اون هزاران سال زیستیم. اخیراً به جهت حضور شبکه‌های اجتماعی به نظر من ما ناگزیر به ترک این زیست جهان شدیم و در واقع این تعبیر با افسردگی نسبت داره. نکته پنجم و آخرین که در یک صد افسردگی و اضطراب اموری نیستن جز این که انسان به جای انجام کارهای معنادار که البته اندیشیدن هم بخشی از اون هست به نشخوارهای ذهنی در باب گذشته و آینده مشغول بشه. نشخوارهای فکری در باب گذشته افسردگیه، نشخوارهای فکری در باب آینده اضطرابه و به نظر من گونه‌ای کنشگری سیاسی و اجتماعی و فرهنگی و فردی در شبکه‌های اجتماعی میتونن برجسته بشن که اینها عین بی‌عملی‌اند و به نظر من پهلو میزنن به افسردگی و اضطراب. ببخشید اگه من مجبور شدم این مقدار تند صحبت بکنم به خاطر اینکه میخواستم حداکثر استفاده رو از وقت بکنم، ضمن اینکه باید من 3:30 جلسه رو ترک بکنم. میخواستم که از نقطه نظرات دوستان کمال استفاده رو ببرم. محمد رضا فکر میکنم حضور نداره. دکتر دباغ عزیز، دکتر حیدری عزیز خیلی خوش آمدید. همچنین ما یه مهمان دیگه هم داریم آقای برون، ایشون هم هستن. خانم ببخشید من اسمشون رو نمیتونم، خانم مرزیه، آره دو هفته پیشم بودن. خوشحال میشیم که استفاده بکنیم از نظرشون. دکتر دباغ عزیز خوشحالم که هستید. اگه نکته‌ای پرسشی یا خود شما استادی تو این زمینه نکاتی دارید بفرمایید. سلامت باشید دکتر کادی عزیز. با سلام و عرض ادب خدمت شما دکتر حیدری عزیز و جناب بروم، ببخشید گفتید برون نمیتونم درست بخونم. برومند جان برومند ببخشید. بله این من خانم برومند عزیز و یکایک عزیزان حاضر در تالار عرض می شود که استفاده کردم. نکته چندانی نیست، فقط یک کامنتی ناظر به آنچه که گفتید کاملا هم با آنچه که آوردید هم ناتالی برندن اشاره خوبی کردید و ستونهای چندگانه‌ای که در باب عزت نفس آورده، سلف استیم، به درستی اشاره کردید و تمایز و تفاوت اون با عرض می شود که اعتماد به نفس و آنچه که راجع به افسردگی آوردید. در تکمله آنچه که فقط در انتها گفتید خواستم چون یه اشاره‌ای به
سعدی کردید و اون بحث بیعملی و اینکه چگونه، حالا این البته در فضای آفلاین هست، همطور که خب در این جلسات هم گفته اید و قبلا هم در همین 2 جلسه پیشین هم مفصل صحبت کردیم، اینکه ارگانیسم ما و آنچه که حالها توی این سده ها پیش آمده و پیچیدگی پیدا کرده برای این میزان حجم از موقعیت‌های جدید آمادگی نداره به لحاظ فرگشتی و ما 10-20 ساله که وارد فضای آنلاین شده ایم بدون اینکه تمهید مقدمات طولانی شده باشه. اجداد ما، پدران ما، مادران ما، نیاکان ما صده ها به نحو دیگری زیستن، بلکه هزارها. حالا جلوتر که آمدیم این بحثا رو کردیم، نمیخوام اون رو تکرار کنم. میخوام بگم که ناظر به اون نکته‌ای که در باب بیعملی گفتید که اتفاقا آپشن های مختلف میتونه منجر به بیعملی بشه، من یاد شعری از حافظ افتادم که به نیکی این رو توضیح میده در اون غزلی که میگوید: در این زمانه رفیقی که خالی از خلل از صراحی میناب و صراحی میناب و سفینه غزل است، و جریده رو که گذرگاه عافیت تنگ از پیاله گیر که عمر عزیز بی بدل است. بعد میگه: نه من ز بی عملی در جهان ملولم و بس، ملالت علما هم ز علم بی عمل است. و خیلی تعبیر جالبیه. حالا بدون اینکه بخوایم به نحو زمان پریشانی این شعر رو بخونیم و معنا بکنیم، قصه ملالت رو که خب در جهان جدید هم معادلی داریم، هم کیرکگارد چنان که میدانید و هم در روان پژوهی و خصوصا پوزیتیو سایکولوژی، روانشناسی مثبت‌گرا این دهه ها بسیار روی این مقولات و نسبتش با سایکی و روان ما بحث شده. این قصه بیعملی یعنی اصلا کاری انجام ندادن که محصول عرض می شود عزم جزم نداشتنه، که اون وقت در دنیای آنلاین همطور که به درستی اشاره کردید ضرب در 1000 و 10,000 و 100,000 میشه. بیکنشی و بیعملی ملالت به همراه میاره و این میتونه در بحث کنونی ما اتفاقا تقویت کنه افسردگی رو و همون نشخوار فکری که آوردید، یعنی من بشینم آپشن های متعدد و متکثر رو ببینم، حالا در عرصه‌های مختلف، و نهایتاً عملی انجام ندم، این ملول میکنه من رو. و بعد میگه که حتی حافظ اینو میگه: نه من ز بی عملی در جهان ملولم و بس، ملالت علما هم ز علم بی عمل است. یعنی عالمی هم که چیزی میدانه و از آن استفاده نمی کنه، نه اینکه لزوما یعنی واعظ غیر متعظا، نه اینکه فرض کنید من مثلا شما رو دعوت به من نوعی شما رو دعوت به راستگویی بکنم بعد خودم دروغ بگم، اون که خب البته میشه واعظ بی غیر متعظ. نه، یعنی همین عالم بی عمل، یعنی من یه اسکیلی رو بلدم، یه کاری رو بلدم، آشپزی بلدم، مثال میذارم، نجاری بلدم، نویسندگی بلدم، هر چی، هیچ فرقی نمیکنه، وکالت بلدم، دندون پزشکی بلدم، من ترجمان امروزی حرف حافظ رو این گونه در میابم، اون وقت انجام نمیدم. میگه ملالت علما هم ز علم بی عمل است. یعنی تو عالم باشی یا غیر عالم، وقتی کاری نمی کنی تو رو ملول میکنی و بعد این ملالت یا این ملول و غم و کلافه یا به تعبیری کاری نکردن، آره خیلی میتونه مکمل یا به تعبیری تقویت کننده افسردگی باشه. یعنی کاری نکردن، اینجا عمل رو به معنای کار بگیریم و وقتی آدم کاری نمیکنه آپشن های بسیاری که دنیای آنلاین هم روی ما میذاره این رو تقویت میکنه که کاری نکنی یا مجال برای کاری نکردن بیشتر فراهم میشه. خواستم این رو بگم با این سخن حافظ و در تکمله آنچه که گفتید، بله این میتونه تقویت کنه ملالت رو و البته از این طریق افسردگی رو، و مجالی رو به ما داده طی این 20 سال که صداهای پیشین اصلا تصوری ازش نداشتن هم نوعان ما و موجودات دوپا به قول شوپنهاور که روی این کره خاکی زندگی میکردن. اینا هم از اختزاعات 20 ساله اخیره که هم مواهب خودش رو داره و هم آنچه که آوردید و الان هم ذکر میکنیم به حال میتونه به نوعی از افسردگی دامن بزنه که پیش از این ما با آن مواجه نبودیم. یه نکته دیگر هم به اختصار بگم و ختم بکنم، باز در تکمله آنچه که آوردید به نیکی، در باب قصه بیخوابی که اشاره کردید،
یکی از مواردی که البته این در اضطراب هم دیده میشه، شما راجع به دوره اضطراب آنلاین هم خب نکات خوبی طرح کردید و درس گفتاری که بود، این هم در اضطراب هم افسردگی در نسبت با گذشته خب این حالت دیپندنسی به شبکه‌های اجتماعی، حالا وابستگی معنا بکنیم یا جلوتر که بره اعتیاد، این سبب میشه میزان دیسترکشن، یعنی همین که من و شما حواسمون پرت بشه، یا همون سندرومی که من و شما فکر کنیم بیرون افتاده ایم از یک شبکه یا فضای مجازی اینجا و این ایجاد اضطراب بکنه و این بله روی خواب ما هم تأثیر میذاره. یعنی این رو بشر گذشته منظورم بشر 30 سال پیشه، نه بشر 3000 سال پیش، اینو تجربه نمی‌کرد. یعنی بله ما وقتی که فرض کنید 30 سال قبل تا 30 سال قبل، بله اگر یه هفته 2 هفته بیرون نمیرفتیم، کسی رو نمیدیدیم، خب آدم احساس میکرد که تنها افتاده است، انزوا رو احیانا تجربه میکرد، مهمونی نمیرفت، همکاران رو نمیدید، هرچه یه اتفاقی براش میافتاد، مثلا پاش شکسته بود یه ماه از خونه نمیتونست بره بیرون، این میشه فهمید که اضطراب او اضطراب ناشی از جدا افتادگی یا طرد شدگی یا به انزوا رفتن رو تجربه میکرد. اما در 20 سال اخیر شبکه‌های اجتماعی کاملا سبب شده اند که من یا شما یا هر کسی دیگری اوقاتی از شبانه روز رو که حتی میتونه اون اوقات ایامی باشه، ساعتی که من و شما به نحو متعارف میخوابیم و یه وقت نیمه شب بلند میشیم، عرض میشود که ببینیم یا آبی عرض میشود مصرف کنیم یا ببخشید بریم دستشویی، به هر حال اون موقع همین بوده تا 20 سال پیش، دوباره وقت فرد میخوابه. الان اما در موارد متعددی حتما گوشی رو چک میکنه و این حالتی که حالا چه موقع خواب، ببخشید صدای من نمیاد، بعد این که در موقع خوابم این اضطراب رو که من جدا افتاده ام، منزوی شده ام در همین ساعتی که نبودم و این خب روی خواب تاثیر میذاره البته، چون بدن میخواد یه جور عمق رو در خواب تجربه کنه که سلامت جسم رو و سلامت روان رو بازیابی کنه. این خب یکی از مقولاتی است که کاملا محصول 20 سال اخیره. یعنی در خلوت خود هم حتی هنگامی که میخوابیم، ما اوقاتی که در این ساعت قرار تنها باشیم، با خودمون باشیم، بلند شدن ها، اون دیسترکشن ها سبب میشه که من اون اوقاتی که بلند میشم حتما یه سری گوشی بزنم، فکر میکنم دور افتاده شدم یا بیرون افتادم یا عقب افتادم به تعبیر بهتر، یه اتفاقاتی داره میفته تو همین 3 ساعت که من خواب بودم، که بعد اون وقت این وقتی که دوباره به خواب میرم یا حتی اوقاتی که میخوام بخوابم، این تأخیری که میفته، این استرابه سبب میشه هم من خوابم کمتر بشه و بعد خود این دوباره تأثیر مثبت، یعنی یه مثبت نه منفی، فیدبک منفی میده که روی اون استراب یا افسردگی که من در اینجا تأثیر بذاره. بله ممنونم. اینو با یه خاطره ختم بکنم. یادمه که یه دوستی، حالا شوخی جدی البته، سال 88 چون اشاره‌ای به تحولات سیاسی کردید، انتخابات، فقط خیلی خیلی مختصر عرض بکنم که در پاریس زندگی میکنین دوست ما، در این سفر اخیر به اروپا هم دیدمش، اون موقع میگفت به من که الان هم تاثیر شبکه‌های اجتماعیه، بعد از اون تحولات سال 88 دیدی میگم حالا با اینکه اختلاف ساعت پاریس و تهران 3 ساعت و نیم بود اون موقع، و من بعضی موقع که میخوابیدم ساعت 2 3 و نیم که یعنی 12 شب که میخوابیدم فرض کنید تا 6 و 7 صبح، میگم اصلا ناخودآگاه بعد از 3 ساعت من بیدار میشدم و بلا فاصله اولین کاری که میکردم میرفتم سراغ گوشی و ببینم نکنه تو این 3-4 ساعت تهران اتفاقی افتاده و من از آن بیخبرم و نکنه کن فیکون شده. و میگفت در طی مدتی بعدن کاملا دچار مشکل خواب شدم و رفتم پیش پزشک و به من گفت این به خاطر همینه که تو وقتی هم که خوابی اون خواب عمیق نمیری و ذهنت معطوفه، چون از من پرسید چه اتفاقی افتاده که تغییری در اسلیپ پترنت به اصطلاح الگوی خوابی تو افتاده، گفتم اینجوریه و خیلی ذهنم معطوفه با آنچه که تو کشورم میگذره. گفت این سبب میشه تو خواب عمیقم نمیری و بعد هم کمیت و هم کیفیت خوابت تغییر کرده و این به سلامت جسم و روانت آسیب بسیار، یا بسیار تعبیر من، آسیب عرض بشود که در خور درنگی داره میزنه. خب این امری بوده که ما از 20 سال پیش به این سو نمیتونستیم تجربه کنیم. بله عرضم تمام، در خدمتم.
خیلی ممنون دکتر دباغ عزیز، نکات خیلی خوبی اشاره کردید. من در تکمیل صحبت شما چند نکته بگم، از آخری شروع کنم. ببینید واقعا این است که اینسومنیا یا حالا مشکل اختلال خواب مبتنی بر پژوهش‌های جدی زیادی در یک دهه اخیر افزایش پیدا کرده. یه بخشش به نظر من برمیگرده به دوره کووید که خب ما دوره پر اضطرابی رو پشت سر میگذاشتیم، ولی یکی از مهمترین دلایل دیگرش اینه که ما با سلفون هامون میریم اتاق خواب و در رخت خواب و این از چند جهت به نظر من میتونه اختلال خواب رو به وجود بیاره. اولا اینکه خب ما میدونیم دیگه اشعه‌های آبی که بلو ری که در واقع سلفون های ما داره مضرن برای خوابیدن و ثانیاً این که خب ما رو درگیر انواع اقسام اطلاعات آنلاین میکنن در شبکه‌های اجتماعی و به خصوص همونش که گفتم اخبار منفی. خب اینم خودش میتونه خواب و دچار اختلال کنه. بگذاریم از این که من دارم افرادی که کلاینت هایی که بازی میکنن، یعنی بازی های آنلاین میکنن در رخت خواب و خب اینم به نظر من اختلال خواب رو به مشکل دچار میکنه. آره این به نظر من یکی از مهمترین نشانه های این هست. دکتر دباغ صدای منو دارید؟ من چون پور کانکشن میبینم. آره مرزی خانم شما دارید صدای منو؟ بله ببخشید دیر باز شد. بله هر صداتون بله میاد صدا. آره چون من میخوام بگم که به نظر من یکی از مهمترین نشانه های افسردگی هم به عنوان علت افسردگی هم به عنوان نشانه افسردگی اختلال خواب هست و خب واقعا نمیتونیم از رفتارهایی که ما با سلفونمون شبکه‌های اجتماعی انجام میدیم در رخت خواب از این نکته غافل بشیم. معمولا به نظر من هم معمولا برای کلاینت هایی که این مشکل رو دارن ازشون میخوام که تا نیم ساعت قبل از اینکه تو رخت خواب برن از سلفون استفاده نکنن، از شبکه‌های اجتماعی استفاده نکنن و در واقع سلفون هاشون رو دور از رخت خواب خودشون قرار بدن. حتی اگه میخوان ست کنن زمان بیدار شدن رو از همین در واقع با همین فاصله انجام بدن. به نظر من خیلی خیلی نکته مهمیه در مورد نسبت افسردگی، اختلال خواب و شبکه‌های اجتماعی. در مورد نسبت عمل و نظرم نکات خیلی خوبی اشاره کردید. من فکر کنم این تمثیل از ویتکنشتاین هست که میگه که ما وقتی که یه کاری رو تو زبان انجام میدیم برای فیکس کردن زبان، حالا من نقل به مضمون میکنم، مثل این هست که داریم قایقی رو تعمیر میکنیم، در ضمنش داریم زندگی هم میکنیم، یعنی قایق داره حرکت هم میکنه. من فکر میکنم حالت ایدئال برای اندیشه این هست که ما اینجوری رفتار کنیم با نظر و عملمون. اون چیزی که مارکس بهش میگفت پرکسیس چیه؟ پرکسیس یعنی این که ما عمل میکنیم، طبیعتاً رفلکشن و اندیشه داریم در مورد عملمون، نتایجش، نقاط مثبت و منفیش، و تصحیح میکنیم اون عمل رو و داریم دور زندگی میکنیم. این در واقع نسبت نظر و عمل هست، نسبت بهینه نظر و عمل. قایق سواری هنگامی که قایق دچار مشکله ما داریم فیکسش میکنیم ولی حرکت هم میکنیم، با همچنان که مارکس میگفت یعنی تلفیق مداوم نظر و عمل. کاری میکنیم، هی تصحیحش میکنیم، تأمل میکنیم، دوباره کار میکنیم. اما به جهات مختلف، از جمله این که واقعا اندیشه‌گری برای خودش یک حرفه‌ای شده. خب طبیعتاً همونجور که سعدی میگه یا همونجور که حافظ میگه ما نمیتونیم از کسی که کارش نظر کردنه و اندیشه کردنه انتظار داشته باشیم که کنشگر مثلا برجسته‌ای هم باشه. ولی جدا از این مسئله که اندیشه میتونه به عنوان یه حرفه مطرح باشه، در خیلی از موارد ما با این چالش روبرو بودیم، چالش نظر و عمل. در صدای شما نمیاد. ببخشید بهتر شد؟ من یعنی یه چند ثانیه‌ای فکر کنم حالا من دست کم.
الان بهتر شد. من اتاقم بهتر شد. سروش جان الان بله الان بله. آره من جا رو عوض کردم. آره میخوام بگم که آره این تمایز بین نظر و عمل همیشه بوده، اما آنچه که در شبکه‌های اجتماعی رخ میده اینه که شما میدونید بهتر از من تو مکتب آکسفورد جان آستین و شاگردش جانسل یک تمایزی دارن بین عمل و در واقع کنش گفتاری و کنش حین گفتاری. یعنی اینکه مثلا وقتی شما میگید که من تعهد میکنم یا میگید من قسم میخورم یا کسی رو نفرین میکنم، این در واقع یک کنش گفتاریه، ولی وقتی شما این رو دارید میگید خودش هم عمله. من فکر میکنم خیلی وقتا تو شبکه‌های اجتماعی این رخ میده، یعنی افراد این تصور رو دارن که خود کار مثلا توییت کردن یک کنش سیاسی است. من شک ندارم که بخشی از کنش سیاسی هست، یعنی کنشی هست که در واقع توی فضای یه جور اندیشه هست ولی خودش هم یه جور عمل کردن. ولی به نظر من این حس که در واقع این دیگه تمام کنشی که انسان میتونه انجام بده در شبکه‌های اجتماعی خیلی خیلی تقویت میشه و به نظر من این به گونه بی‌عملی که شما اشاره کردید بهش و پهلو میزنه به افسردگی کمک میکنه. خیلی خیلی ممنون از کامنت های خوبتون. مرزی عزیز شما اگه نکته فکر کنم شما اومدید در واقع نقد کنید بخشی از یا همه صحبت های من رو استفاده میکنم. من پور کانکشن امیدوارم صدام بیاد. میاد صدا؟ آره من صدای شما رو دارم. آره بفرمایید. اگه صدام رفت یه جوری خبر دارم بکنید. اول سلام میگم، شب همگی بخیر. آره من یکم مشکل دارم با این صحبت ها، ولی خب پوزش میخوام که یکم سریع نظرم میگم. بیشتر این که از این صحبت ها قانون عام بیرون بکشی، اونجا من مشکل دارم. ببینید اگر که بحث بی‌عملی رو داریم میگیم در فضای مجازی کلاب هاست یا توییتر نیست که شبکه‌های متفاوتی هست که بعضی از شبکه‌ها به طور کارکردی از نظر اقتصادی اجتماعی هم باید حساب کنیم، یعنی ما باید همه رو در نظر بگیریم و توی این شبکه‌ها بتونیم گروهمون مشخص کنیم، بعد توی اون گروه ها بتونیم حداقل قانون رو بیرون بکشیم، نه یک قانون کلی برای همه. مثلا توی بی‌عملی که میگیم، من بی‌عملی ذهنم رو میبره در تقابلش تعریف میکنه، در عملگرایی. خب در این 2 دهه قبل از اون عمل و نظر من باید مشخص شده باشه دیگه، یعنی من به لحاظ عملگرایی و به لحاظ نظری باید با یک جامعه‌ای که به طور جمعی آگاهی بالایی داشته باشه برخوردار باشم دیگه، من رو میرسونه به اونجا. ولی میبینم که به لحاظ آگاهی سیاسی و آگاهی اجتماعی، حداقل تو این 2 دهه حساب میکنیم، این آگاهی کمتر از حال حاضر بوده. یعنی من بیشتر رجحانم توی اون بر بود مثبتش هست و اینقدر این بود رو گسترش دادن، این قانون کلی کشیدن باش مشکل دارم. و اون چیزی که هست این که تو صحبت‌های شما دارید در مورد یک گروه نخبه صحبت میکنید. اگر ما 2 تا گروه رو مشخص کنیم، گروه نخبه که مثال هاتون هم تو توییتر هست یا حالا تو کلاب هاوس هست، در برابرش توده تعریف میشه، توده‌ای که توی این 2 دهه رشد بالایی به لحاظ آگاهی سیاسی و اجتماعی داشتن و حتی کارکردی باید بهش نگاه کنیم که از فضای مجازی چه به لحاظ اقتصادی چه به لحاظ اجتماعی بهره بردن، باهاش به طور واجد اشتغال شدن. همه اینها رو باید در فضای آنلاین بگیم دیگه. پس اون گروه مشخص بشه. ما داریم در مورد سیاست حرف میزنیم، داریم در مورد گروه نخبه صحبت میکنیم،
چون در مورد توده که صحبت کنیم بی‌عملی نمیتونیم بگیم، چون نسبت به 20 سال قبل همین توده حداقل مصداقی بخوام بگم در انتخابات بسیار سطح پایین از آگاهی بودن. چطور که ما شاید این کنشی که این جمع بزرگ فضای مجازی شکل داده برای توده میتونست 20 سال پیش یک مسیر نزدیکتری رو طی کنن، مسیر بهتری رو نسبت به الان طی کنن، یعنی این فاصله خیلی زیاد شده. من مشکلم اینجاست که اون گروه مشخص نیست، یک قانون کلی، یک گروه کوچک اقلیتی رو داریم تعمیم میدیم به یک گروه بسیار بزرگتر. حداقل باید این نخبه و توده عوام، اینکه هر کدوم از این چه ابزاری استفاده دارن میکنن و چه نتیجه‌ای میگیرن اینش مشخص بشه. مرسی، امیدوارم صدا اومده باشه. آره من یه جای خیلی کوتاهی قطع شد ولی گرفتم صحبت شما رو. ببینید خیلی ممنون. میدونم ببینید اول دوباره تکرار کنم که واقعا تاکید بر این رویه‌های منفی شبکه‌های اجتماعی به معنای نادیده گرفتن جنبه‌های مثبت اصلاً نیست. فقط در واقع اندیشیدن به این هست که این شبکه‌های اجتماعی بر اساس پژوهش‌های خیلی خیلی زیاد که متکی هم صرفاً نیست مثلا به یک کنش سیاسی و اینها، بیشترش هم به خاطر اینکه خیلی از خانواده‌ها نگران بچه‌هاشون هستن، تاکیدشون بر روی مثلا قشر 15 سال تا 24 سال هست. در واقع خواب این افراد، فعالیت‌های فیزیکی این افراد، معناداری افراد، دوستایی که دارن، اینا همه بر طبق شبکه‌های بر طبق پژوهش‌های زیادی که من بعضی از اینها رو جلسه پیش و 2 جلسه پیش گفتم، بعضی از دیگرش هم رو میتونم توی همین کانال تلگرامی که شما در بالا می‌بینید بذارم و متکی‌اً بر جامعه آماری متفاوت مثلا امریکا، کانادا، اروپا، شرق آسیا، اینها به خصوص در این قشر یعنی این سطح در واقع همه این شاخص‌های سلامت روان تحت شعاع قرار گرفته. و بازم میگم مثلا 50 تا دانش آموز توی مثلا میشیگان بررسی شدن یا 500 تا دانشجو در مثلا نیویورک بررسی شدن. یعنی شیوه های بررسی اینجوری است خانم مرضیه، ولی بازم میگم به هیچ عنوان قصد این رو ندارم که من آگاهی هایی که شبکه‌های اجتماعی به ما دادن رو نادیده بگیرم. قصدم این هست که در واقع شبکه‌های اجتماعی رو از منظر سلامت روان بررسی بکنیم. آیا ببینیم که ممکنه که ما رو خیلی آگاه‌تر کرده باشن، اما به عنوان یکی از نتایج ناخواستش این باشه که ممکنه ما رو مضطرب‌تر کرده باشن یا افسرده کرده باشن. همونش که گفتم مبتنی بر این آمار به نظر میاد اینجوری هست، یا ما رو بیخواب‌تر کردن یا نمیدونم انواع اقسام مشکلات سلامت روان. این نکته اول. نکته دوم، در مورد شما دوره دست گذاشتید روی در واقع مسئله سیاسی. من حالا چون اخیراً همه بحثشون در مورد انتخابات هست خواستم از این نکته استفاده بکنم. یعنی روی مثلا توییتر دست گذاشتم و انتخابات ریاست جمهوری اخیر در ایران. ولی میپذیرم نکته شما رو که واقعا جامعه ایران مثلا تو کشور خود برداشت‌های خود من نشون میده که ما خیلی فرق کردیم. یعنی دانشمون از ساختار سیاسی، از اتفاقاتی که در کشور میفته، از زندگی خصوصی سیاستمداران، از سازوکار قدرت، از فساد دامنگیری که همه جا هست، به نظر من دانش ما خیلی زیاد شده. و میگم تجربه شخصی من مثلا من چند سال پیش رفته بودم ایران، واقعا این رو میدیدم که حتی دوستایی که من 10 سال پیش دیده بودم با 5 سال پیش از زمین تا آسمون فرق کرده بودم. اکثر صحبتشون هم اطلاعاتی که میدادن همه از شبکه‌های اجتماعی بود. میتونم این تغییر رو بپذیرم، ولی همونجوری که گفتم این درس گفتارها همه دعوتی هستند برای اینکه ما چجوری میتونیم این زیست جهان جدید رو بفهمیم، بهتر بفهمیم. و طبیعتا هر مزیتی، هر ادوانتیجی طبیعتا یک عالمه میتونه نتایج ناخواسته داشته باشه که من میخوام به برخی از اینها اشاره بکنم.
در صورت مدعیات من خیلی متواضعانه تر از اینه که مثلا یه حکم کلی بگیرم. حکمای کلی هم که میگم عموما مبتنیان بر پژوهش‌هایی که در روانشناسی تکنولوژی انجام شده. شاید مثلا پژوهش‌هایی که در جامعه شناسی تکنولوژی انجام شده یا جامعه شناسی شبکه اجتماعی متفاوت باشه، ولی چون من متکیم به بحث‌های روانشناسی تکنولوژی شاید اینجا جنبه‌های منفی یه ذره برجسته تر باشه، ولی میدونم که باید همیشه این تعادل رو حفظ کرد و نادیده نگرفت که ما چجوری واقعا میتونیم بدون این شبکه‌های اجتماعی زندگی بکنیم، اطلاعاتی که به ما میدن، دانشی که به ما میدن و خیلی وقتا واقعا سودمندن حتی برای سلامت روان. واقعیت امینه که مثلا منی که الان اینجا هستم میتونم به راحتی با انواع و اقسام منابع آنلاین در ارتباط باشم، با انواع و اقسام آدمای برجسته‌ای که مثلا 20 سال پیش اصلا باور نمی‌کردم مثلا میتونم باشون گفتگو کنم، میتونم ایمیل بزنم، چت کنیم، گفتگو کنیم، پرسش کنیم ازشون. اینها چیزایی هست که واقعا ما به میمنت این شبکه‌های اجتماعی داشتیم، ولی خب بیاندیشیم شاید در واقع حال ما رو بدتر میکنن. به خاطر اینکه این نکته رو نادیده نگیرید که هر کاری که ما میکنیم تو این هستی و جهان برای اینه که حال بهتری داشته باشیم و میگم پژوهش‌های زیادی نشون میدن که ما اینها میتونن حال ما رو بدتر کنن و دارن میکنن و زمانی که ما در شبکه‌های اجتماعی هستیم به نظر من خیلی بیش از آنچه هست که ما بهش نیاز داریم و به نظر من مدیریت این خیلی مهمه. در جلسه آخر من به این نکته اشاره میکنم، ولی میپذیرم، فکر میکنم این نکته شما رو که ما باید رویهای مثبت تکنولوژی هم رو و شبکه‌های اجتماعی رو بپذیریم و بازم تکرار کنم که بحث این نیست. یعنی اگه بحث من این بود که چه جوری شبکه‌های اجتماعی زندگی ما رو متحول کردن، من به اون میپرداختم همونجور که پرداختم راستش 2 درس گفتار در مورد شبکه‌های اجتماعی اخلاق و زیست جهان تکنولوژی ارائه کردم که تو اون 2 درس گفتار تاکید بسیاری بر بزرگ شدن و بست زیست جهانمون کردم مبتنی بر شبکه‌های اجتماعی و تکنولوژی جدید. و حالا 2 درس گفتارم در مورد اضطراب آنلاین و افسردگی آنلاین هست که اون جنبه‌های منفی رو بررسی می‌کنه. دستت خیلی خیلی ممنون که هستید و همیشه ما رو تذکر میدید که این تعادل رو برقرار کنیم و جنبه‌های مثبت رو نادیده نگیریم. آقای دکتر میتونم یه نکته اضافه کنم؟ ببخشید. حتما خانم مرزیه، فقط صداتون یه مقدار واضح نیست. یعنی من شما رو خیلی واضح نمیشنوم. اگه جادون رو عوض بکنید که بتونید. آره رفتن بیرون خانم مرزیه. دوستان پرسیدن که اگه کتاب خوبی هم هست معرفی کنید. من در همینجا چند تا کتاب رو معرفی کردم، ولی تو حلقه تلگرام بالا سعی میکنم کتابای تو این زمینه بیشتر معرفی کنم. آقای ام ای هم پرسیدن که منظور از چیستی ویژگی هاست و کیستی دانایی. نمیفهمم واقعا سالشون رو. حالا اگه توی اون کانال بذارن بیشتر توضیح بدن میتونیم در واقع صحبت کنیم در موردش. خانم مرزیه یه بار دیگه تلاش کنید ببینید. الان صدام چطوره؟ آره الان متاسفانه مال وضع اینترنتمونه. من صحبتم روی صحبت شما نبود آقای دکتر، بیشتر اون نظام هژمونیکی هستش که الان تو مثال خودتون مشخص بود. ببینید گفتید نظرسنجی ها، یعنی همیشه مشکلم با اون نظرسنجی هژمونیکی هستش که تعمیم میده. گفتید میشیگان و نیویورک، ولی نگاه و تجربه زیسته خودتون از برگشت به ایران، یعنی اون نگاه بومگرایانه‌ای که باعث میشه شما اون پیشرفت رو در اون منطقه ببینید، که من موافق اون نگاه بومگرایانه هستم. هر منطقه رو با واجد و فاقد شرایط خودش باید دید و اون نگاهی هستش که ما رو کامل دور میکنه و یک به قانون کلی از میشیگان ما رو به ایران ربطش میده و اون نگاه‌های بومگرایانه خیلی کمتر استفاده میشه، چون واقعا مناطقی که این همه با هم تفاوت دارن، بنابراین نظرسنجی‌ها کاملا با هم متفاوت هستن، اصلا نمیشه نتیجه مشترک گرفت. بیشتر نگاه همین بود که تو تجربه خودتونم تو ایران فرمودید.
آره امیدوارم که روانشناسان ایرانی بیشتر این موضوع رو جدی بگیرن، چون متاسفانه مانند علوم انسانی دیگه علم روانشناسی هم در ایران پیشرفته از لحاظ کمی خوبه به نظر من، از لحاظ کیفی هم کار خوبی صورت گرفته، من پیگیری میکنم، ولی امیدوارم که بهتر بشه و ما پژوهش‌های جدی در این زمینه هم داشته باشیم. آره اگه نکته دوستان ندارن میتونیم جلسه رو تموم کنیم. دوستان میتونن اگه پرسشی بود توی اون حلقه تلگرامی مطرح بکنن و وارد گفتگو با هم بشیم. دکتر دباغ عزیز خیلی خیلی خوش آمد. اگه نکته‌ای دارید برای نه سلامت باشید. نه بحث خیلی خوبی بود. من فقط هم خواستم خداحافظی بکنم. نکات خوبی هم گفتم خانم برومنده عزیز. من فقط خواستم همین تاکید آنچه که گفتید، یعنی به تعبیری اون سویه های سوشال و ساختاری و اجتماعی، یا به تعبیری ترکیب میان روانشناسی و جامعه شناسی، یا هم توجه به ساختارها و هم سایکی و روان ما و رابطی دیالکتیکی میان این دو روند آیندیشه که کمک میکنه ما رو، یعنی هم مواهبی داشته هم به هر حال محدودیت‌های، مثل هر پدیده جدیدی که بشر باش مواجهه، و این آسیب شناسی‌ها و خصوصا نگاه از زوایای دیسیپلین‌های مختلف، یعنی همین نگاه مالتی دیسیپلینری کمک میکنه که ما نکاتی رو ببینیم که به هر حال شاید فقط نگاه جامعه شناختی اینها رو به ما نده، یا از آن سو فقط اگر نگاهمون روان شناختی باشه اون آثار و نتایجی که بر روی جامعه گذاشته، همین پیشرفت و نهادینه شدن شبکه‌های اجتماعی، اونا ازش غافل بشیم. یا اینکه فرض کنید، من یادم یکی از همکارای ما که من توی دکتر کاجی میدونن یه کلینیکی کار میکنم اینجا که تماما کانادایی‌اند و هم adult counselor دارن، adult therapist، و هم children therapist. یکی از همکارای ما که با کودکان و نوجوانان کار میکنه میگفت به من در باب تحقیقاتی، حالا دوستان هم دیدن اونه که علاقمندن لابده، که چقدر شیوع شبکه‌های اجتماعی و حالا فرض کنید در نسل بعدی که تیک تاک و اینام هست، علاوه بر اینستاگرام و از میشود فیسبوک، که حالا نسل جدید به حال اینستاگرام و خصوصا تینیجرها اینجا رو تیک تاک خیلی هن. خب تأثیری که روی کاهش تمرکز گذاشته و اینکه از قدرت یادگیری دانش آموزان کم کرده به سبب کاهش تمرکزشون، که برخلاف نسل‌های پیشین که یه وقت چیزی میخواستن بنویسن یا بخونن میتونستن نیم ساعت یک ساعت تمرکز کنن. یا همه ما این تجربه رو داشتیم، امتحان که میدادیم تمام امتحان نشسته بودیم کاغذ و قلم و خودکار و عرض میشود پاسخی که میدادیم یا متنی که مینوشتیم. این تأثیراتی که گذاشته، حالا میخوام به عنوان مثال بگم، بله آسیب هایی است که یا محدودیت های تمرکز رو کم کرده و اشاره میکرد به تحقیقات متعددی که صورت گرفته طی این سالیان که چقدر هم در میان بزرگسالان و هم در خردسالان و نوجوانان، اما خب بزرگسالان اون سن یادگیریشون یا رشدشون سپری شده، کسی که 40 سالشه عرض میشود 60 سالشه، اما در میان خردسالان و نوجوانان خب این احساس نگرانیه، چون اینا فرآیند لرنینگشون تازه داره تقویت میشه و این دیسترکشن ها، این حواس پرتی ها آسیب میزنه. میخوام میگم درسته، این اون چیزایی است که باید بهش توجه کنیم، یعنی اون کار آسیب شناسی که به حال در حوزه سلامت روان که روی بازدهی افراد هم تاثیرات جدی میذاره، خب باید بهش پرداخته بشه، در کنار اون بحث‌های ساختاری و آثار و نتایجی که در جامعه داره و همین روی هم معطوفه که به این که ویل بینگ ما، شادکامی و خرسندی ما رو به نحو جمعی افزایش بده. و به هر حال خوبه این نگاه از جمع دیسیپلین های مختلف، مطالعه یک پدیده از منظرهای مختلف، فکر میکنم در مجموع خیلی محترم خوبی که شما این نکات رو طرح میکنید و از این منظر هم این امور رو، این پدیده ها رو وارسی میکنیم. در این حال این آسیب شناسی هم به کار همه ما میاد و دیدن این که خب به چه اموری هم در کنار مواهب و انصافاً تقسیم کردن جهان و عالم انسانی به پیش و پس از شبکه‌های اجتماعی طی این تحولاتی که خصوصا در سده 21 رخ داده خیلی اچیومنت ها و دستاوردها داشته، در کنارش دیدن اینها به ما کمک میکنه که از همون استفاده بیشتری بتونیم بکنیم یا نگران نسل‌های آتی باشیم. مطابق با آنچه که از قول این همکار کانادایی گفتم، نگران باشیم که خب این رو فرآیند یادگیری بچه‌ها
تاثیرات مخرب ماندگاری نگذاره و بتونیم اونها رو کم بکنیم. و عرض می‌شود همین بحث خواب که آقای دکتر کردن، منم اشاره کردم، و اختلالی که پدید میاره در حین اینکه خب دیگه اومدی تو زندگیمون. الان که دیگه نمیتونیم دنیایی رو تصور کنیم بدون شبکه‌های اجتماعی. میدونیم مثل دنیایی که ما دیگه بدون الکتریسیته اصلا تصور نمیتونیم بکنیم در اثر تحولات علم و تکنولوژی جدید. خب حالا که دیگه نمیتونیم دنیایی بدون شبکه‌های اجتماعی رو تصور کنیم، یعنی دنیایی بدون اینترنت رو دیگه نمیتونیم، خب حالا ببینیم چگونه میشه آسیب شناسیاشو اولا بشناسیم و ثانیاً به قدر وسع و به نحو جمعی اون رو بکاهیم تا تاثیرات خوبش بر روی خود ما هم محقق بشه. ممنونم. عرض بنده تمام. من بریدتون دیگه خداحافظی میکنم، بعد برم قربان شما. فکر کنم شما گفتید که جلسه هم زودتر میخواید ختم بکنید. آره آقای خلیل اومدن، امیدوارم سوالش رو مهمی رو در مورد دیسترکشن مطرح کردید. من بعضی وقتا کتابای مرجع حالا فلسفه و روانشناسی رو میبینم، مثلا کتابایی که نمیدونم فروید یا کانت اینا نوشتن، بعضی وقتا به این فکر فرو میرم چه جوری نسل جدید با این همه دیسترکشن و این همه هرزگردی فکری میتونن این تمرکزی که لازمه داشته باشن که این آثار جدی مثلا نظری فکری خلق بکنن. واقعا این یکی از مهمترین مسائل جهان ماست، یعنی دیسترکشن هایی که من 2 هفته پیش جلسه پیش بهش اشاره کردم. این مولتی تاسکینگ نیست، یعنی اینجوری نیست که ما داریم چند کار انجام میدیم. این عین فقدان و غیبت حضور هست، عین فقدان زیستن در زمان حال و عین فقدان غرقگی است که به نظر من ما برای انجام هر کار معناداری بهش نیاز داریم. آره خیلی ممنون که به این نقطه دوباره اشاره کردید و خیلی ممنون که اومدید. مزاحمتون نباشیم اگه فکر میکنید باید ترک بکنید جلسه رو. آقای خلیل اگه سوالتون رو مطرح بکنید، من باید 9 دقیقه دیگه جلسه رو ترک بکنم. اگه کوتاه باشه ممنون میشم. سلام و عرض ارادت آقای دکتر. اول میگم آقای دکتر، من فکر می‌کنم دنیا با فضای مجازی خیلی بهتر شده. مثلا نمونه یه مثال بزنم. زمانی که ما دانشجوی سال اول بودیم، همین دکتر سروش دباغ سال آخری بودن. بعد قرار بود ما مثلا توی یکی از این انجمن دانشجویی بریم همین دکتر سروش دباغ رو ببینیم. نتونستم من ببینم و یکی از اصراتام این بود که من چرا مثلا دکتر سروش دباغ رو مثلا من نتونستم ببینم. خب ولی امروز نمی‌کنید چقدر راحت من میتونم بیام کنار دکتر سروش دباغ ازش سوال بپرسم یا صداشو مستقیم و به طور مستمر بشنوم، یا مثلا دکتر کاجی یا مثلا خیلی چیزای دیگه، مثلا افراد دیگه هستن. به نظر من فضای مجازی واقعا خیلی چیز جالب و فوق‌العاده‌ایه. مثلا چند سال پیش مثلا توی آموزش پرورش به صورت تصادفی، چون مادر خانم من در واقع فرهنگی بود، منو دعوت کرد برای بچه‌ها برای مسابقات مناظره داشتم و خیلی مسابقات بسیار به نظر من جالبی است و در هر سطحی برگزار بشه، چه در آموزشگاه است در سطح دانشگاه. بعد با بچه‌های مثلا 13-14 ساله که اینا تو سن پشن هستن، یعنی خیلی سن خاص و جالبی هستش. من به اینا یکی از چیزایی که یادشون دادم اینه که حرف مفت و یه شاخص دادم که اینو سنجش کنن که طرف مقابلشون داره حرف مفت میزنه یا نه. خب این به واسطه وجود گوشی و فضای مجازی و امکانات اطلاعاتی که داره، اصل سوپر کانکتدیم، ما راحت میتونستن تشخیص بدن که طرف مقابل داره حرف مفت میزنه یا نه. ولی خب ما واقعا مثلا وقتی ما خودمون دانشجو بودیم همون سال 79-80، مثلا حتی تو دانشگاه تهران هم اطلاعات واقعا کمی بود برای تحقیق، سرچ کردن و تشخیص این که میدونی که تشخیص حرف مفت. یعنی یکی از چیزایی که دکتر کاجی خیلی نکته مهمیه و من چند روز پیش از یکی از این استاد فلسفه شنیدم، گفته بود دانشگاه تنها کاری که برای ما انجام بده و واقعا خوب باشه اینه که به کسی که میاد دانشگاه و بعد میره بیرون قدرت تمیز دادن بین حرف مفت و حرف غیر مفت رو میده. و به نظر من این کار رو امروز فضای مجازی به نحو احسن انجام میده. حالا اینکه شما من بخوام توی حتی فضای مجازی هم زیاده روی کنم، خب قاعدتاً بده. شما نکنید فضای مجازی بسیار امتیازات بر تلویزیون و بقیه سایر رسانه‌ها داره. همین کلاب هاست، شما نظرات مختلف، افکار مختلف میان، شما اگه حرف بخوای الکی بزنی یا حرف مفت بزنی، سر یکی تو دیوار نویسی مینویسه آقا این حرف درست نیستش.
در حالی شما نگاه توی یک عرصه مثل سینما یا سینما که حالا داستان جدا خیلی بحثش پیچیده است، نمیخوام بگم تلویزیون، سالهای ما فیلم‌های نگاه می‌کردیم، اخباری گوش می‌کردیم که در واقع این اخبار یک سویه و یک طرفه بود و اونها بودن که روایت‌های ما از دنیا رو درست می‌کردن و چه بسا اون روایت‌هایی که اونا درست می‌کردن روایت درستی نبود. ولی امروز من به واسطه وجود فضای مجازی میتونم روایت‌های مختلف از که افراد مختلف ببینم. من نتورکم عوض شده. وقتی این دوتا عوض میشه قاعدتا شما نگاهت به دنیا گستره بیشتری پیدا میکنه. شما کافیه مثلا یک سری اطلاعات من بخوام مثلا در حوزه مثلا محیط زیست، کافی یه نفری رو فالو کنم که تو حوزه محیط زیست به نحو اصلا داره کار میکنه و مطالعه کرد، توی یه روم شرکت کنم، اطلاعات فوق‌العاده‌ای به من میده. پس اگه من بخوام اینجوری نگاه کنم، به نظر من فضای مجازی بسیار چیز فوق‌العاده بوده و دنیا رو واقعا جای قشنگتر و بهتری کرد. چون به نظر من دکتر کاجی اخلاق پیچیده ترین دستاورد تمدن بشریه و اگه شما اصول اخلاقی رو مثلا تو تمدن بشری رعایت نکنی شاید در کوتاه مدت و میان مدت موفق باشی، ولی در بلند مدت اصلا نمیتونی موفق باشی و فضای مجازی باعث شده که حتی در کوتاه مدت هم اگه اخلاق رو رعایت نکنی شکست بخوری. به نظر من واقعا فضای مجازی نه تنها به نظر منها افسردگی آنلاین، حالا ما اسمشو بذاریم یا نه، من اسمشو میذارم ست بک، یعنی یه خورده میکشونت عقب و خیلی دوره کوتاه مدتی شما میتونه به راحتی از این فضا خارج کنه. همینطور هم هست واقعا. مثلا خیلی از افرادی که میان توی فضای مجازی تو همین کلاپوس آدمایی هستن که توی زندگی واقعشون شاید خیلی از مشکلات و افسردگی داشته باشن، ولی اینجا که میان با آدمای جدید، با افراد فوق العاده که همیشه آماده صحبت کردن هم صحبت میکنن. من فکر میکنم، من نظرم این مدلی، حالا نمیدونم نظر شما چطوری. نه خیلی ممنون، استفاده کردم. ببینید آره من فکر کنم این چیزی که خانم مرزی گفتن رو نباید اینجا ساری جاری کنیم و اونم اینه که یک قشری خب بالاخره فرهیخته، پرسش های مشخص دارن. خود شما میدونم دردمند، دغدغه‌مند هستید، میرید به سراغ مسائل، نمیدونم میتونید منابع و مراجع مورد نیازتون رو کسب کنید، ولی اکثریت اینجوری استفاده نمی‌کنن. آقای خلیل از شبکه‌های اجتماعی اکثریت استفاده اینجوری نمی‌کنن و عموماً فالوورهای مثلا سلبریتی‌های معروفی هستند، افراد معروف و مشهوری هستند، بیشتر تاکید میکنن بر جنبه‌های ظاهری ماجرا و میدونید یک قدرت و یک اقتداری که این سلبریتی های شبکه‌های مجازی به وجود آوردن. و جدا از این من در بحث شبکه‌های اجتماعی به اخلاق نشون دادم و قدرتی که واقعا شرکت‌های بزرگ مثل گوگل، فیسبوک اینا پیدا کردن و جوری که اینها میتونن در واقع سمت و سو بدن به نیازهای ما، به اولویت‌های ما، به همون چیزی که شما میگید اخلاق، اینها جنبه‌هایی است که ما به نظر من باید بهش بیاندیشیم و دلنگرانش باشیم. وگرنه بازم من در جواب خانم مرزی هم گفتن، در جواب شما میگم حقیقتا ما راهی نداریم جز این که تو همین زیست جهان هم باشیم و استفاده بکنیم، ولی میتونیم به نظر من مدیریت بهتری داشته باشیم در مورد نسبتی که ما با این شبکه‌های اجتماعی داریم. دستت خیلی خیلی ممنون که همیشه هستید و استفاده میکنیم از نظرات شما. دوستان مواظب خودتون باشید. فردا آقای دکتر مازیار ششمین جلسه رویا استعاره و زبان دین رو دارن. پس فردا دکتر حیدری هم در مورد برابری جانبداری صحبت میکنن. جمعه دکتر کم دارن و هفته بعد شنبه ما جلسه خواهیم داشت در مورد دانشگاه ایران. جلسه پنجم هست که در مورد دانشکده ادبیات دانشگاه تهران خواهد بود و 2 هفته بعدم من در همین ساعت آخرین جلسه افسردگی آنلاین رو میگم. اونجا یه راهکارهایی رو ارائه میکنم چجوری ما میتونیم مدیریت بکنیم حال بد خودمون رو در شبکه‌های اجتماعی، در کنار حالهای خیلی خیلی خوبی که داریم در شبکه‌های اجتماعی. مواظب خودتون باشید. خداحافظ.